سلام، خودروی ساینا اس مدل 97 با گیربکس اتوماتیک CVT پانچ مجهز به سیستم کیلس یا همون استارت دکمه‌ای. خب دوستان، مشکل این ماشین این بود که توی حرکت یه دفعه برق پشت آمپر قطع میشد و ماشین خاموش میشد و خب حالا مالک توی خیابون هم چندین بار مونده بود. حالا ماشین با جرثقیل اومد و حالا ایبیابیش رو انجام دادیم. خب توضیحاتی که بایستی بدم، این مجموعه IBCM هستش. IBCM برند دک که دوران الکترونیک هم بهش میگیم. این قطعه هم که داره ببینید جعبه PDU یا PDM هستش یا همون جعبه ریله های پپس هستش. خب مشکلی که این ماشین داشت این بود که این سیم سبز رنگ و زرد رنگمون برق خروجیش قطع میشد. این قطعه PDU یا PDM در واقع همون جعبه ریله های پپس هستش. دو تا کانکتور داره، یه دونه 16 پایه و یه دونه هم 6 پایه. 16 پایه قسمت مدار فرمان و فیدبک هستش، یعنی تحریک از سمت این IBCM میاد برای رله ها توی این کانکتور هست و همچنین فیدبک برگشت عملکرد رله ها هم بازم تو همین کانکتوری که برمیگرده دوباره به IBCM. این سوکت هم دو تا سیم وسطی، این دو تا سیم قرمز وسطی برقای اصلی مونه، برق مثبت دائمه. این چهار تای دیگه هم خروجی هامون هستن به ترتیب مرحله ACC یا همون پله اول، IG 1، IG 2، این هم قسمت استارتمون هستش. خب مشکل این ماشین بود که این سیم سبز و این سیم زرد خروجیش قطع میشد. مشکل هم از همین قطعه PDU یا PDM بود. در واقع این دوتا رله که دارید میبینید اینجا، این دوتا رله خراب بود، تستش کردیم. این قسمت بالایی یکیش برای استارت ACC، یکیش هم برای IGN عوض کردیم و مشکل ماشین هم حل شد. خب بریم برای تستش. ریموت هوشمندمون همراهمون هست، میذاریم بغل. خب سویچ باز شد، پله اول چراغ نارنجی هم روشنه، یک بار دیگه روشن، پامون رو ترمز و استارت. این از خب موضوع این بود که تو پله دوم این حالت اتفاق نمیافتاد، اونم به خاطر خرابی رله ها. اینم بهتون بگم که این قطعه IBCM در واقع یک پارچه هستش. تمام قطعات دیگه مثل خود BCM، خود پپس، مجموعه سیستم TPMS و همچنین یونیتی موبیلایزر هم با این قطعه یک پارچه هستن. در واقع یه دونه جعبه یونیت هستش که همه رو داره پوشش